So this session is about miracles and what they were and why we can't do them now. So Jesus performed many great miracles. خب صحبت امروز ما موضوع صحبت ما امروز در مورد معجزات و در واقع اینکه از کجا اومدن و چگونه شروع شدن هستش. So Jesus did lots of great miracles and so did the apostles. و خب میدونید که عیسی معجزات زیادی داشته و همچنین بعضی از شاگردان او هم معجزاتی مثل او انجام دادند. And I want to look at a couple of examples because they show what miracles are. خب میخوام به چند تا مثال توجه شما را جلب بکنم که از این معجزات صحبت شده درش. So what I want to look at first is in John chapter 6, Yohana Babashish. خب اگر به یوحنا انجیل یوحنا باب 6 بریم. And if you could read from verse 16 to verse 19. Okay, just a moment. So chapter 6 and which verse was it? Verse 16. Aha. I shouldn't start. Okay. To 19. بله. Yes. یوحنا باب 6 آیه 16 تا 19 رو من براتون میخونم. هنگام غروب شاگردانش به سوی دریا فرود آمدند و سوار قایق شده به آن سوی دریا به جانب کفرناحوم روانه شدند. هوا تاریک شده بود اما عیسی هنوز به آنان نپیوسته بود. در این حین دریا به سبب وزش بادی شدید به تلاطم آمد، چون به اندازه 25 یا 30 پرتاب تیر پارو زده بودند. عیسی را دیدند که بر روی دریا راه می رود و به قایق نزدیک می شود، پس به هراس افتادند. آمین. Thank you. So this is something just impossible. Jesus is walking on the water. خب این یه چیز غیر ممکنی هستش که یک شخصی روی آب راه بره و دیدین که شنیدین که عیسی روی آب راه میره. You know what happens if you stand on water? You go down until just your head sticking out. و خب میدونیم که اگر ما این کار بخوایم بکنیم قطعا خیلی سریع بخوایم روی آب راه بریم و اولین قدمی که برداریم در آب فرو میریم. And even that's only if you can swim. و ممکنه که حتی نتونیم شنا کنیم. But Jesus is managing to walk on top of the water and all the disciples saw it happen. اما خب عیسی روی آب راه رفت و تمام شاگردانش شاهد این اتفاق بودن. Okay, there's another kind of miracle in the Gospel of Luke. خب به یه معجزه دیگه میریم در انجیل لوقا. So this is Luke chapter 8. And verses 22 to 25, please. باب 8 لوقا باب 8 آیه 22 براتون میخونم. روزی عیسی به شاگردان خود گفت به آن سوی دریاچه برویم، پس سوار قایق شدند و به پیش راندند و چون می رفتند عیسی به خواب رفت. ناگاه تندبادی بر دریا وزیدن گرفت، چندان که قایق از آب پر می شد و جانشان به خطر افتاد. شاگردان نزد عیسی رفتند و او را بیدار کرده گفتند ای استاد چیزی نمانده غرق شویم. عیسی بیدار شد و بر باد و امواج و خروشان نهیب زد، طوفان فرو نشست و آرامش برقرار شد. آمین. Thank you. So here Jesus causes a storm to stop happening. و اینجا می‌بینیم که اینم یک نمونه دیگه که عیسی به در واقع باد و طوفان داد میزنه، نهیب میزنه، فریاد میزنه سر باد و طوفان و اون باد و طوفان در واقع از بین میره و متوقف میشه. Now,
that isn't impossible. Storms stop all the time. خب این غیر ممکنه که بتونی یهو ناگهانی طوفان رو کسی بتونه متوقفش بکنه. But it's unlikely that the storm would stop at just the moment Jesus tells it to stop. و این بعیده که یهو طوفان اصلا همینجوری به خودی خودش هم یهو وای بسه متوقف بشه، ولی خب عیسی این کارو کرد و به طوفان نهیب زد و طوفان متوقف شد. So there's two kinds of miracle there. There's one kind that's actually impossible. It couldn't happen unless it was a miracle. و خب می‌بینید این دو مثالی از اتفاقای غیر ممکنی هستش که تنها اسمی که میشه براش گذاشت که اگر اتفاق بیفته میشه گفت که معجزه هستش. And then there are miracles that are just very, very unlikely. و خب معجزات دیگه ای هم هستن که واقعا بسیار بعیدن، اتفاقات دیگه هم افتاده که در حالت عادی برای ما بعیده و ممکنه اصلا نتونیم بهش فکر کنیم. So there are 37 miracles I could find where it describes exactly what Jesus did. حدود 37 معجزه هستش که من در واقع در کتاب مقدس خوندم و پیدا کردم که تمام اینها از توسط عیسی اتفاق افتاده. So we just looked at two of them. There are plenty more. Sorry, how many more? Lots. Aha. Okay. میگن که خب حالا ما در واقع دو تاشو مثال زدیم، حالا شاید چند تا دیگه اش هم مثال بزنیم. But in addition to that, there are plenty of places. There are many places where it says that Jesus did miracles without really saying what the miracles were. و در تمام اینها، در تمام اینجاها این که از این معجزات صحبت شده، از معجزاتی که مسیح انجام داده، عیسی انجام داده، ولی خب گفته نشده که حالا این معجزه از کجا اومده. So we have 37 miracles which are recorded, so we know exactly what happened, but there are many, many more miracles on as well as that. We don't know how many Jesus did altogether, but lots. خب ما در واقع حدود 37 معجزه رو حالا ممکنه در کتاب مقدس بخونیم، ولی در جای نوشته نشده که چندین معجزه دیگر آیا عیسی انجام داده، چقدر دیگه معجزه انجام داده بوده که ممکنه در کتاب اومده یا نیامده باشه. به هر حال ما این 37 معجزه رو، این 37 جا رو در کتاب مقدس داریم که به ما از معجزات عیسی گفته. Right. And a lot of those were miracles where Jesus healed someone. خب بخشی از این معجزاتی که در کتاب مقدس وجود داره در مورد شفا دادن مریضا بوده. But when that happens, this is something of great power. Jesus heals them completely and exactly. و بعضی از اینا که این اتفاقی که افتاده نشون دهنده یک خب قدرت والایی هستش که عیسی به طور کامل مثلا اون مریض رو شفا داده و کاملا سلامتی خودش رو به دست آورد. And in fact, Jesus even finds dead people and raises them from the dead. و حتی خوندیم که عیسی حتی مردگانی رو از مرگ برگردونده و در واقع زندهشون کرده. So it's not just I had a bit of a headache and it went away. Jesus actually comes across dead people and they come back to life. و این یه چیزی هستش که واقعا با ذهن عادی ما غیر قابل اتفاق، غیر قابل بقول معروف باوره، ولی خب عیسی در از کنار مردگانی رد شده و اونها رو زنده کرد. And there's an example of this still in the Gospel of Luke, but chapter 7. و یک مثالی در باب هفت انجیل لوقا هست. And if you could read verses 11 to 17, please.
و آیه 11 تا 17 رو من براتون میخونم. چندی بعد عیسی رهسپار شهری شد به نام نائین. شاگردان و جمعیتی انبوه نیز او را همراهی میکردند. به نزدیکی دروازه شهر که رسید، دید مرده ای را میبرند که یگانه پسر بیوهزنی بود. بسیاری از مردمان شهر نیز آن زن را همراهی میکردند. خداوند چون او را دید دلش بر او بسوخت و گفت گریه مکن. سپس نزدیک رفت و تابوت را لمس کرد. کسانی که آن را حمل میکردند ایستادند. عیسی گفت ای جوان، تو را میگویم برخیز. مرده راست نشست و سخن گفتن آغاز کرد. عیسی او را به مادرش سپرد. ترس و هیبت بر همه آنان مستولی شد و در حالی که خدا را ستایش میکردند میگفتند پیامبری بزرگ در میان ما ظهور کرده است. خدا به یاری قوم خود آمده است. خبر این کار عیسی در تمام یهودیه و نواحی اطراف منتشر شد. آمین. Thank you. Now that's an occasion. The man is dead, and they're even taking him out to bury him. و خب می‌بینیم که مرد پسری بوده، مردی بوده که مرده بوده و مردم داشتن اون رو حمل می‌کردن تا دفنش کنن. So he's been dead for some time. خب و اون خب مدت زیادی بوده که مرده بوده. It's not just someone where his heart stopped beating and Jesus resuscitates him. It is someone who is dead and has been dead for long enough to be thoroughly dead. و میگن که خب گهگداری ممکنه بعضی حالا بمیرن ولی قلبشون همچنان در حال ضربان باشه، مثل کاری که الان حالا مثلا من دارم اینو توضیح میدم که تو بیمارستانم یا تو و شما حالا شوک میدین و قلبش به قول معروف ادامه به تپش میکنه و اون شخص زنده میشه. اما موضوع اینه که اون مرد مثلا مدت زیادی بوده مرده بوده و این امکان پذیر نبوده که بگیم مثلا عیسی به قلبش شوک وارد کرده که اون زنده شده. And actually, this would have been an easy event for the readers of Luke's gospel to check up and make sure that it really had happened. و خب این را به قول معروف راحت نیستش که همچین اتفاق بیفته و شما و خیلی ما این کتاب رو باید بخونیم و خوندیم که مطمئن شدیم که این اتفاق افتاده. So we know the name of the town. پس ما اسم شهر رو میدونیم. We know that the miracle happened near the town gate. و ما میدونیم که در واقع این معجزه در دروازه ورودی شهر اتفاق افتاده. That's in verse 12. که در آیه 12 میگه بهمون. And at the end of it in verse 17 it tells us that the news soon went around not just that town but many other towns as well. و اینکه در آیه 17 میخونیم که خبر این اتفاق نه تنها در اون منطقه بلکه در تمام یهودی و نواحی اطراف هم در واقع پخش میشه. So if you one of the first readers of Luke's gospel, you could go they didn't even have to go to Nain itself, somewhere nearby, and ask people and say what happened, and they would know about it, they'll tell you. و این طوری بوده که در واقع اگر شما در اون زمان بودید و به شهر می رفتید و مناطق اطرافش می رفتید، از هر کسی که می پرسیدید که آیا همچین اتفاقی افتاده یا نه، همه خبر داشتن و تایید می کردن که بله این اتفاق افتاده. Make one more point about Jesus' miracles in Luke chapter 4. و یه مثال دیگه هم در همین دوقا باب 4 هستش. So it's Luke 4 and verse 40. آیه 40. و باب 4 آیه 40 رو براتون میخونم. هنگام غروب همه کسانی که بیمارانی مبتلا به امراض گوناگون داشتند آنان را نزد عیسی آوردند و اون نیز بر یک و یک ایشان دست نهاد و شفایشان داد. آمین. Thank you. So here Jesus is teaching and people bring lots of people to him to be healed. خب عیسی در واقع به نوعی به مردم گفته بود که
اگر مریضی دارید نزد من بیارید تا شفاشون بدم. And the point is that he doesn't ever fail. He heals every single one of them. و نکته اینجاست که در هیچ کدوم از اینها ناموفق نبود و همه اونها رو در واقع همه این مریضا رو شفا داد. And that's a sort of typical thing for Jesus, that he can heal anyone who comes to him. He can do more or less any miracle he wants to do. و این در واقع به نوعی یه جورایی خیلی عادی بوده برای عیسی و این در واقع مریضا رو خیلی راحتی شفا میداده. And the Bible explains this by saying that Jesus was anointed by the Holy Spirit. God anointed him with the Holy Spirit. و خب در بخش‌های مختلفی از کتاب مقدس اومده که در واقع این اتفاق، این قدرت، این کاری که عیسی می‌کرد، این معجزاتی که عیسی انجام می‌داد، همش از طریق در واقع اون قدرت روح القدس بوده که همراهیش می‌کرد. Now, later on, the apostles did similar miracles. و اما خب حالا بعد از عیسی هم، کمی بعد از عیسی هم، بعضی از شاگردان عیسی معجزاتی داشتند. Even when they were with Jesus, there were occasions where Jesus sent his disciples out to heal and to teach. و در زمانی هم عیسی بعضی از اینها رو فرستاده بود به جاهای مختلف تا مثلا مردم رو شفا بدن و حالا بهشون آموزش بده. And then after Jesus was raised from the dead at the Feast of Pentecost, they received the ability to speak in foreign languages. و خب در واقع بعد از اینکه عیسی از مرگ برخاست، به نوعی به اون شاگردان این فرصت و این در واقع توانایی داده شد که بتونن کلام خدا رو و آموزش های عیسی رو به زبان های مختلف با مردم دیگه در میون بذارن و به اونا آموزش بدن. And the apostles did miracles that, certainly of healing, that were as powerful as the miracles that Jesus did. و پس شاگردان او هم معجزاتی مثل شفا دادن مریضا از طریق قدرت روح القدس در واقع انجام دادند. Let's give an example in Acts of the Apostles. بذارید که یک در واقع مثالی بزنیم در انجیل در واقع رسولان. So Acts of the Apostles chapter 19. Yeah. باب 19 اعمال رسولان and which verse brother? Verses 11 and 12 please. Verse 11 and 12. خب آیه های 11 و 12. خدا به دست پولس معجزات خارق العاده ظاهر می ساخت به گونه ای که مردم دستمال ها و پیشبند هایی را که با بدن او تماس یافته بود برای بیماران می بردند و بیماری آنها بهبود می یافت و ارواح پلید از ایشان بیرون می رفت. آمین. Thanks. So Jesus is sorry, Jesus, Paul is able to heal people without even visiting them. و در واقع پولس هم می‌بینیم که حالا بدون اینکه حتی مردم رو دعوت کرده باشه که بیان کنارش و مثلا شفا پیدا کنن، از طریق می‌بینید حالا مثلا با این دستمال هایی که مثلا به نوعی اینو تقدیسش می‌کردن با بدن پولس شفا پیدا می‌کردن. And this is something that he does with great power. و خب این چیز بعضی برخی از کارهایی هستش که اون از طریق این یک قدرت والا انجام داده. And Paul even raises the dead. پولس حتی بعضی ها رو هم از مرگ برخیزوند. So if we go to Acts chapter 20,
We've seen an instance of that. اگه به باب 20 اعمال رسول رو نگاه کنیم میتونیم اینا رو بخونیم ببینیم. If you could read verses 9 and 10, please. آیه 9 و 10 رو براتون میخونم. و در آن حال که پولس همچنان به سخن گفتن ادامه میداد، جوانی افتیخوس نام که کنار پنجره نشسته بود اندک اندک به خوابی عمیق فرو رفت و ناگاه از طبقه سوم به زیر افتاد و او را مرده برداشتند. پولس پایین رفته خود را به مرد جوان انداخت و او را در بر گرفت و گفت ما ترسید، جان او در اوست. Right, so there you go. It's a story which shows the dangers of talking for too long. Sorry? It's a story that tells the dangers of the speaker on something like this going on for too long. و خب این داستان داره میگه که برای این اتفاق که چقدر پیش اتفاق افتاده و چقدر طول کشیده. But in this case, Eutychus falls out of the window and dies. و میبینید در این موضوع خاص حالا این افتیخوس از پنجره میفته، پرت میشه پایین و میمیره. And it says very clearly he was taken up dead. و خیلی سریع در واقع همه اونو ورش میدارن و میبینن مرده. And the person who wrote this account was a doctor, he should have known. و اون کسی که این کارو کرده بوده خب ممکنه دکتر بوده باشه و اون میفهمه که اون مرده. And we know that he was actually with Paul at the time he's writing about something he saw himself. پس در واقع میتونیم بگیم اون در اون زمان او هم در کنار پولس بوده و این اتفاق رو مشاهده کرده. And Paul picks the boy up and he comes back to life. He was dead, but now he's alive. و در واقع اون کسی که در واقع مرگ اون پسر رو اعلام کرده بوده میبینه در واقع که پولس اون جسم پسر رو بلند میکنه، بغلش میکنه و در جا اعلام میکنه که نه او زنده هستش. And there's another example of Peter raising someone from the dead, which we won't look at. و نمونه دیگه و مثال دیگه ای از اینکه پولس شخص دیگری رو از مرگ برگردونده هستش که اون رو ما میخونیم. You won't want to make a note and look it up later. It's in Acts chapter 9, from verse 36 to 41. Okay. You will tell them if they want to write it chapter down. 9. Chapter 9. Acts chapter 9 and verses 36 to 41. Don't read it now, but that's just to tell everybody that they can look it up later on. میگن میتونیم بنویسین باب 9 اعمال رسولان باب 9 آیه 36 حالا تا چند تا آیه بعدیش که اینا یکی دیگه از مثال هایی هستش که در واقع پتروس شفا میده، یک شخصی رو از مرگ برمیگردونه. So the apostles could do miracles which were almost as great as the miracles that Jesus did. پس می‌بینیم که رسولان هم در واقع و این شاگردان و رسولان عیسی هم به نوعی تقریبا تمام اون معجزاتی که عیسی انجام داد اینها هم انجام دادن از طریق اون قدرت روح القدس. But we can't do that today. ولی خب در واقع امروز روز ما نمیتونیم این کار انجام بدیم. Occasionally there are people who claim to do miracles. When you look at the miracles they do, they're nothing like as powerful as the miracles that Jesus or the apostles did. هرچند که خیلی ها در این روزها در سر تا سر دنیا یه سری ادعاهای این چنین دارن که ما مردم رو شفا میدیم، خوبشون میکنیم، مثلا مریضیشون رو ازشون میگیریم و اینها، ولی اگرم باشه قطعا به کاملی و اون شسته رفته بودن معجزات عیسی و رسولان اون نخواهد بود. Now, it's reasonable to ask why this is the case. خب حالا اینجا میخوام بپرسیم که اصلا چرا حالا این موضوع رو انتخاب کردیم. Now, the point is that the Holy Spirit was given to the apostles so that they could do miracles.
نکته اینجاست که خب در واقع ما میخوایم بگیم که در واقع پس روح القدس این قدرت رو به رسولان، یعنی این قدرت روح القدس به رسولان هم داده شده بود تا بتونن معجزه انجام بدن. And this these these gift of the Holy Spirit, or these gifts of the Holy Spirit, are discussed for us in 1 Corinthians. و خب این هدیه در واقع روح القدس به رسولان در واقع در موردش در اول قرنتیان صحبت شده. So I'd like to look at 1 Corinthians chapter 12 and verses 7 to 10. خب اول قرنتیان باب 12 آیه 7 تا 10 میریم. ظهور روح به هر کس برای منفعت همگان داده می شود. به یکی به وسیله روح کلام حکمت داده می شود، به دیگری به واسطه همان روح کلام معرفت، و به شخصی دیگر به وسیله همان روح ایمان، و به دیگری باز توسط همان روح عطایای شفا دادن، به شخصی دیگر قدرت انجام معجزات داده می شود، و به دیگری نبوت، و به دیگری تشخیص ارواح، و باز به شخصی دیگر سخن گفتن به انواع زبانهای غیر بخشیده می شود، و به دیگری ترجمه زبانهای غیر. آمین. Thank you. So there's a list of different kinds of things that people could do because they have been given the Holy Spirit. پس می‌بینیم که در واقع رفتارها یا حالا معجزات و توانایی‌های مختلفی هستش که از طریق این هدیه‌ای که روح القدس داره به اشخاص مختلف داده شده. In verse 28, it looks at the same thing slightly different way. و در آیه sorry which verses brother verse 28 same chapter yeah same chapter chapter 12 yeah verse 28 و خب در آیه 28 همین باب 12 اول قرنتیان هم در واقع یک بخشی از این معجزه ها و عطایا نوشته شده. Shall I read it? Yes, please. Okay. خدا قرار داد در کلیسا اول رسولان، دوم انبیا، سوم معلمان، بعد قدرت معجزات، سپس عطایای شفا دادن و امداد و مدیریت و سخن گفتن به انواع زبانهای غیر. آمین. Thank you. So it's talking about the same gifts, but it's saying talking about the people who had those gifts. خب میبینید که داره در مورد یک هدیه صحبت میکنه در واقع، در یعنی که تمام این هدایا همه از طریق روح القدس هستش، ولی خب هر کسی کار متفاوتی رو حالا انجام میده. So at the start of the list, there are apostles who seem to have done all these kinds of miracles. و میبینید که این هدایا به اکثر این رسولان داده شد تا بتونن این معجزات رو انجام بدن. And when the gifts were passed on to someone else, it was always in the presence of an apostle. و وقتی که این در واقع هدایا به شخص دیگری منتقل شده، از حالا یک نبی به نبی دیگر، از یک رسولی به رسول دیگر، میبینیم که همش در واقع در همون زمان بوده، در همون حال بوده. And then it goes on through lists of the same gifts, ability to heal people, and ending up with ability to speak in foreign languages. و می‌بینیم که در واقع همه‌شون هم به همین نوع این گونه بوده که یکی بعد از دیگری این توانایی‌های شفا دادن یا به زبان‌های دیگر صحبت کردن رو در واقع این توانایی رو پیدا می‌کردن. But says Paul, this is going to come to an end. و اما چیزی که پتروس گفت این بود که حالا این هدایا داره به پایانش نزدیک میشه.
So if we go on into 1 Corinthians chapter 13, there's a chapter which says that these gifts were going to end. و اگر به باب 13 برین، در باب 13 با ما داره صحبت میکنه که این هدایا رو به پایان هستن. So if we look in 1 Corinthians 13 and read verses 8 to 10, please. Yeah. و آیه 8 تا 10 باب 13 رو اگر بخونیم، اول قرنتیان باب 13 آیه 8 تا 10، محبت هرگز پایان نمیپذیرد، اما نبوت ها از میان خواهد رفت و زبان ها پایان خواهد پذیرفت و معرفت زائل خواهد شد، زیرا معرفت ما جزئی است و نبوت ما نیز جزئی، اما چون کامل آید جزئی از میان خواهد رفت. آمین. Thank you. So Paul is giving the same list of gifts that he talked about in the previous chapter, and he says they're all going to stop. و می‌بینیم که در واقع پولس یک لیستی، یک به قول معروف سری از معجزاتی که اتفاق افتاده ارائه داده در باب قبلی، و اینجا به ما داره میگه که این هدایا و این معجزات در واقع رو به پایان هست و در واقع دیگه کسی توانایی معجزه رو نخواهد داشت. And he says that the gifts are only partial, they're not complete. و خب میگه که این معجزه ها، میبینیم که اینا بالاخره کامل نیستن. So if you wanted to know the gospel, then you could find someone with the Spirit who would be able to tell you it, and you'd be able to see part of what was it was about. But he says, when that which is complete has come, there'll be no need for it. Sorry, I didn't follow your word. Right. If you wanted to know about the gospel, you could go and find someone who had one of these spirit gifts, and they could show you bits. Yeah. But and then... in the chapter, it ends up by saying, when it's when that which is complete has come, yeah, then there's no need for the partial bits. و میگن که در واقع میبین وقتی که این، همونطور که تو آیه گفته شده، وقتی که در واقع این هدایا، این هدیه کار خودش رو انجام داد، این معجزه‌ای که انجام میدن به یه هدفی که داشته، وقتی هدف این معجزات تموم بشه دیگه معجزه‌ای وجود نخواهد داشت، یعنی به خاطر به یک دلیلی به این رسولان این معجزات داده شده، و وقتی اون در واقع کار خودش رو انجام داد دیگه از بین خواهد رفت. Now you've got to think what it is that is complete. A very good suggestion is it's talking about the New Testament. و خب اگه بخوایم حالا ببینیم که در مورد اینکه منظور از کامل شدن هدایا بیشتر بفهمیم، خیلی خوبه که در واقع عهد جدید رو به خوبی مطالعه کنیم. You get the same idea in Ephesians. Ephesians? Ephesian. Yeah. Chapter 4. میگن در واقع یک نظری هم در واقع در افسسیان هستش. So the same idea is there. Ephesians chapter 4. افسسیان باب 4 and verses 11 and 12. آیه 11 و 12 اجازه بدیم من پیدا بکنم. No, I can't find it. A little bit after Acts, yeah. Sometimes. Okay, chapter 4, verse 11 and 12, yeah? Yes, that's right. Yes, thank you. Okay. خب باب 4 آیه 11 و 12 براتون میخونم از افسسیان. و اوست که بخشید برخی را به عنوان رسول، برخی را به عنوان نبی، برخی را به عنوان مبشر و برخی را به عنوان شبان و معلم، تا مقدسین را برای کار خدمت آماده سازند، برای بنای بدن مسیح. آمین.
Thanks. So there, it's the same list that we had in 1 Corinthians. می‌بینید که این در واقع همون سری کارها و لیستی هستش که در قرنتیان در واقع پتروس یا پولس به ما میگه. And he says that these gifts are given to establish the church, the ecclesia. و می‌بینیم اون هدفی که بهتون گفتم اینجا داره به ما گفته میشه که این هدایا و این معجزات همه اینها داده شد به رسولان و نبیین و معلمین مثلا تا چه اتفاقی بیفته، اینکه بدنه کلیسا و جامعه به نوعی و بدن عیسی شکل بگیره. But it wasn't going to go on forever because if you look in the next verse, the first word is until. He's going to give these gifts until something happens. و میبینیم میگه بهتون داره گفته میشه که این هدایا تا زمانی داده میشه، تا مخصوصا دارن تایید میکنن که کلمه تا زمانی که اون اتفاق بیفته. So if you could read verse 30, please. اوکی. و آیه 13 رو میخونم براتون. تا زمانی که همه به یگانگی ایمان و شناخت پسر خدا دست یابیم و بالغ شده به بلندای کامل قامت مسیح برسید. آمین. Thank you. So he's saying that until the church has established the faith, the gifts are there until that time. و می‌بینیم گفته میشه تا اون زمانی که این هدایا تا اون زمان که این اتفاق بیفته داده میشه. So twice he talks about the gifts, gives a list, and each time he says, but this is going to come to an end. میگه که این لیستی از این معجزات بوده، این هدایا بوده و میبینیم که داره به پایانش نزدیک میشه و این در واقع منظور همون شاید اینه که بدن مسیح کامل شده و همه حالا یافتن که مسیح کی هستش. And we know from writers who were writing in the next century that the gifts had come to an end by 70 years or so after the resurrection. و میبینیم که ما اینو در واقع اون نویسندگانی که نوشتن کتاب رو و در واقع در کتاب آوردن که تقریبا 70 سال بعد از در واقع بلند شدن مسیح از مرگ و از رستاخیز مسیح این معجزات به پایان خودش نزدیک شد، در واقع در قرن اول تقریبا تموم شده. Now we are expecting them to return when Jesus returns. و ما در واقع اعتقاد داریم و در واقع به نوعی منتظر هستیم که این معجزات با بازگشت مسیح دوباره اتفاق بیفته. It's a slightly complicated argument, and I'm not going to give it now, but there is evidence that when Jesus returns, we will again be able to speak in foreign languages and heal the sick and things like that. Of course, there won't be as many sick to heal. و حالا میان که بحث بسیار خب پیچیده ای هست، الان نمیخوام واردش بشم یا حالا سوال جوابی در موردش داشته باشیم، ولی شواهد و مدارکی هم وجود داره حالا به نوعی در کتاب مقدس که باید بخونیم، اینکه با بازگشت مسیح این اتفاقات دوباره میفته، یعنی ممکنه ما دوباره بعضی ها یا همه نمیدونم به این معجزات دست پیدا کنن و بتونن حتی با زبان خارجی صحبت کنن، با زبانی سوای زبانی که خودشون دارن بتونن صحبت بکنن یا مریضا رو شفا بدن و از این گونه در واقع اتفاقات. Now there's another thing to think about to do with the Holy Spirit. و خیلی چیزهای دیگه ای که شاید نشه فکر کرد که از طریق قدرت روح القدس میشه انجامش داد. Sometimes we think that
when we get baptized, the Spirit of God will make us into better people. ما خب بعضی وقتا ما فکر میکنیم وقتی وصل تعمید میگیریم در واقع این حالا روح مقدس، این روح القدس، این باعث میشه که مثلا وارد بدن ما میشه یا به ما الهام میشه که مثلا ما تبدیل به آدم بهتری شدیم. So there are people who think that if we get baptized, then we won't sin as often. In fact, we might not sin at all. That's simply wrong. و این که مثلا وقتی غسل تعمید میگیرم فکر میکنن که خب دیگه الان من غسل تعمید گرفتم و گناهانم بخشیده شده و دیگه قرار نیستش که هیچ گناهی انجام بدم و تموم شد، بخشیده شدم رفت، ولی این کاملا یک فکر و ایده اشتباه هستش. There is no place in the New Testament which suggests that the Holy Spirit will ever make anyone into a better person. هیچ در واقع ایده و کلمه و آیه‌ای در عهد جدید وجود نداره که به ما گفته باشه که کسی که غسل تعمید میگیره از چه میدونم این هدایای روح القدس بهره مند میشه و این روح القدس یا حالا قدرت خدا یا این بخشیده شدنه باعث میشه که این شخص آدم بهتری نسبت به گذشته بشه. And let's look at an example. بیایم به یک مثال بریم. So in Galatians chapter 2 is what we're going to look. خب غلاطیان باب 2 امیدوارم که زود پیداش کنم. So it's just the book before Ephesians. The book before Ephesians. Galatians. And which verse, brother? And if you could read verse 11. آیه 11 رو براتون میخونم. اما چون پتروس به انطاکیه آمد با او رویاروی مخلص با او Right, so اما چون پتروس به انطاکیه آمد با او رویاروی مخالفت کردم رویاروی مخالفت کردم ببخشید چه آشکارا تقصیر کار بود زیرا پیش از آن که کسانی از جانب sorry am I right I think it's not belonging to your words you know it says when well it says Petros but in the original it says Kephas which is another name for Petros it's just translated the Aramaic into into Farsi that's all. Okay, so I will read it again. و آیه 11 دوباره براتون میخونم. من حس کردم که با صحبت دکتر جان همخونی نداره نسبت به اون هدایا. اما چون پتروس به انطاکیه آمد با او رویاروی مخالفت کردم. چه آشکارا تقصیر کار بود. Right, so Peter is doing something wrong. This is Peter the Apostle. خب میبینین که پیتر حالا یکی از این رسولان داره یه چیز اشتباهی رو انجام میده و پتروس به اون پولس به اون میگه And Peter is refusing to eat with some of the brothers at Antioch because they're not Jewish. Because they are not Jewish, yeah? That's right, yes. اینجا حالا در واقع پیتر هستش پتروس هستش که داره کار اشتباهی انجام میده و مثل اینکه به خاطر اینکه مثلا با یه سری مردم چون یهودی نیستن با اونها مثلا هم کلام نمیشه اینجاشو دقیق متوجه نشدم حالا در ادامه صحبت سعی میکنم توضیح بدم یس بدم And Paul is having to tell him that he's wrong. و خب پولس در واقع داره به پتروس میگه که تو کار اشتباهی داری میکنی. Now, there's no doubt that Peter had the gifts of the Holy Spirit. به خاطر اینکه خب در واقع پیتر سوری Petros. داس پتروس
Has the gift of Holy Spirit, or he didn't have He it? had the gifts of the he had the Holy Spirit. He spoke in foreign languages at Pentecost. He even raised the Yeah. dead. آها بله خب در واقع با اینکه پتروس هدایای روح القدس رو هم داشت و حتی میتونست به زبان خارجی صحبت بکنه، مردم رو شفا بده، یا حالا کسی رو هم حتی از مرگ بلند کنه. But here he is doing the wrong thing. اما خب اون از این طرف داشت کار اشتباهی رو انجام میداد. So there's an example. Even someone who had the Holy Spirit and used it in tremendous power still wasn't made into a good person by it. پس میبینیم که در واقع این منظورش پس اینجا این بود که میبینیم که حتی پتروس هم با اینکه اون هدایا و اون قدرت روح القدس رو داشت و میتونست در واقع معجزاتی رو انجام بده، اما خب حتی او باز هم اشتباهاتی انجام میداد. پس این دلیل نیستش که با داشتن روح القدس و یا حالا اون با غسل تعمید گرفتن کسی به شخص بهتری تبدیل بشه، ممکنه اشتباهاتی داشته باشه. And the really big example of this, of course, is Judas, the disciple of Jesus. و یکی دیگه از در واقع مهمترین مثال هایی که میتونیم براتون بزنیم در مورد این که حالا یه شخصی نمیتونه با روح القدس حتما خودش هم به آدم بهتری تبدیل بشه در مورد یهودا هستش. And Judas received the Spirit when the other disciples received the Spirit. خب یهودا هم همون موقعی که در واقع دیگر رسولان همین هدایا رو دریافت کردن، یهودا هم اینها رو دریافت کرده بود. But he still betrayed Jesus to the people in charge in Jerusalem. و میبینیم که یهودا در واقع به نوعی خیانت میکنه به عیسی مسیح و به نوعی اون رو به اهالی اون به اون اهالی قدرت و به قول معروف رؤسای اورشلیم تحویل میده. So it didn't make him a better person. پس میبینیم که در واقع با وجود روح القدس هم او به شخص بهتری تبدیل نشده. And the New Testament tells us that we should test people who claim to have the Spirit of God to find out whether they really do or not. و چیزی که هست، ما در واقع باید حواسمون باشه که کسانی که ادعا میکنن که این حالا هدایای روح القدس رو دارن، اصلا ببینیم که ادعاشون چگونه درسته و اونا رو مورد آزمایش قرار بدیم که اصلا ببینیم چه شخصی هستن و چی میگن. So keep your finger in Galatians, we're going to come back. But go to Matthew chapter 24. اگه بریم به متا باب 24 and which verse brother? And verses 24 and 25. آیه 24 و 25 رو براتون میخونم. زیرا مسیحان کاذب و پیامبران دروغین برخواسته آیات و معجزات عظیم به ظهور خواهند آورد تا اگر ممکن باشد حتی برگزیدگان را گمراه کنند. ببینید پیشاپیش به شما گفتم. آمین. Thank you. So Jesus is warning his disciples that in later on people will claim to be prophets and they will show apparently show miracles. و میگه که اینجا میبینید که عیسی به شاگردان و رسولان خودش و به همه حالا مردم هشدار میده که ممکنه بعد از من، بعدها در آینده، کسانی بیان ادعا کنن که پیامبرن و حتی شاید یک کارایی بکنن، مثلا بگن که این معجزه است و شما رو بخوان گمراه بکنن. So what we have to do is to test them to make sure that they really have got the gospel.
خب ما چیزی که هست اگر به همچین آدمایی برخورد کردیم باید به نوعی اونا رو مورد آزمایش قرار بدیم که اصلا حتی ببینیم که اونها اصلا انجیل رو خوندن یا نخوندن یا دارنش و چگونه هستش. So, if we want to go back to Galatians and chapter 1, اگه برگردیم دوباره به غلاطیان باب یک and just read verses 8 and 9. فقط آیه 8 و 9 براتون میخونم. اما حتی اگر ما یا فرشته ای از آسمان انجیلی غیر از آنچه ما به شما بشارت دادیم موعظه کند، ملعون باد. چنان که پیشتر گفتیم اکنون باز میگویم، اگر کسی انجیلی غیر از آنچه پذیرفتید به شما موعظه کند، ملعون باد. آمین. So he's warning the people in Galatia that other people are going to come with a false message. و می‌بینید که این هشداری هستش که در واقع به غلاطیان، در غلاطیان هم داده شده، پولس به در واقع غلاطیان میده و اونجا هم عیسی مسیح به شاگردان و رسولان خودش میگه حواستون باشه که در آینده ممکنه آدمای اشتباهی بیان و ادعا کنن که پیامبر یا از طرف خدا هستند و معجزه دارند. He says, but even if it's an angel from heaven, you must test them to find out whether they are really talking the true gospel. میگه حتی اگر دیدید که فرشته ای از آسمان اومد پایین با شما صحبت کردم، شما باید حواستون باشه آیا کلامی که میگه، حرفی که داره میزنه با این کتاب مقدس، با این انجیلی که شما در اختیار دارین یکی هست یا نه. So the idea is, if you would test even an angel, how much more would you test a human teacher who claims to have the spirit from God? و حالا این که حالا چه راهی وجود داره که بتونیم یه فرشته رو تستش کنیم، این هستش که حالا ما این کتاب مقدس که در اختیار داریم و داشته باشیم، بخونیمش و کلامش رو متوجه شده باشیم که سخته. خب البته And well, there is another verse I want to quickly look at in the first letter of John near the end of the Bible. خب یه در واقع نگاه سریع هم میندازیم به نامه اول یوحنا. Oh, yeah. 1 John chapter 4. باب 4 and which verse brother? Verses 1-3. آیه 1-2-3 رو براتون میخونم. ای عزیزان هر روحی را باور مکنید، بلکه آنها را بیازمایید که آیا از خدا هستند یا نه. زیرا انبیای دروغین بسیار به دنیا بیرون رفتند. روح خدا را اینگونه تشخیص می دهیم. هر روحی که بر آمدن عیسی مسیح در جسم بشری اقرار می کند از خداست، و هر روحی که بر عیسی اقرار نمی کند از خدا نیست، بلکه همان روح ضد مسیح است که شنیده این می آید و همکنون نیز در دنیاست. آمین. Right. So again, he's saying if someone claims to be a prophet, or if they claim to have the spirit, you still have to test what they say to find out whether it comes from God or not. و میگن میبینید که اینجا هم گفته میشه و شما باید حواستون باشه که آدمایی میان که ادعا میکنن پیامبرن و از طرف خدا هستن، و این ما هستیم باید هوشیار باشیم که باید هوشیار باشیم و حواسمون باشه که اونا رو مورد آزمایش قرار بدیم که ببینیم آیا واقعا از طرف خدا هستن یا نه، که راه در واقع تست اونها رو هم داره به ما میگه که میگه ببینید آیا از عیسی صحبت میکنه، از بازگشت عیسی و از خداوند صحبت میکنه یا نه. So the point he has here is, do they understand what Jesus is like? و این چیزی هستش که به ما کمک میکنه تا متوجه بشیم که اصلا عیسی چی هست و کی هست و شبیه چیست. And he says, do they understand that Jesus came as a completely human person? و میگه که در واقع حواستون باشه که اگر عیسی برمیگرده اون کاملا یک جسم بشری داره مثل ما. And in verse 6,
The question is, do they listen to the apostles? و در آیه 6 داره میگه که مثلا سوال میکنه که مثلا آیا ما از رسولان سوال کردیم که مثلا کی مسیح میاد؟ 6 ما از خدا هستیم و کسی که خدا را میشناسد به ما گوش میسپارد، ولی آن که از خدا نیست به ما گوش نمیسپارد. روح حق و روح گمراهی را این گونه از هم باز میشناسیم. اینجوری هستش که میتونیم بشناسیم چه کسی از طرف خداست، یا از خدا صحبت میکنه، یا به خدا و عیسی ایمان داره، و یا غیر از اون هستش. So he's saying, we are the apostles, that is, that one of them is writing the letter, come from God, and what the apostles say is what you have to pay attention to. و اینجا میگه که خب ما رسولانی هستیم که از طرف خدا اومدیم و داریم حرف خدا رو به شما میزنیم، و شما باید متوجه باشین آنچه که ما میگیم و حواستون باشه و هشدار داده شده که چگونه با آدمای اشتباهی برخورد نکنیم. And of course, what the apostles say is written down for us in the Bible. و این دلیلی هستش که این کتاب برای ما از این نامه ها از طریق این رسولان برای ما نوشته شده. So let's summarize what we've seen. خب حالا بیایم ببینیم که در مجموع در واقع در جلسه چی گفته شد. So first of all, we saw that in the past, God has allowed people to do great miracles by giving them the Holy Spirit. خب اول از همه از این صحبت کردیم که خداوند به برخی انسان‌ها توانایی‌هایی داد، قدرتی رو داد، و در واقع این هدیه رو داد که بتونن معجزاتی داشته باشن، مردم رو شفا بدن، یا حالا با کلام دیگری صحبت کنن. And the second point is that this ability to do miracles, this giving of the Holy Spirit, came to an end. و دومین نکتهش این بود که تمام این هدایا که به این انسانها، به این آدمها داده شد، به یک پایانی رسید و معجزات در واقع تموم شد. And the third point is, if someone comes and claims to have the spirit, then you should test what they say against the Bible, and that will tell you whether they're telling the truth or not. و سومین نکته هم این هستش که اگر کسی در واقع با کسی برخورد کردین که ادعا میکنه پیامبره یا از طرف خداست یا معجزه داره و از طرف روح القدس و اینها هستش، ما باید اون رو تستش کنیم و ببینیم که اصلا او از خدا صحبت میکنه، آنچه که در انجیل هست با صحبتهای او مطابقت داره یا نه. So, thank you everybody for listening. و ممنون از همگی بابت اینکه گوش کردید.